به نظر شما ارزشمندترین خاک دنیا کجاست؟ دیدگاهی وجود داره که میگه ارزشمندترین خاک دنیا متعلق به زمین‌های نفتی خاورمیانه، معادن طلای آفریقای جنوبی، معابد، مساجد و کلیساها نیست. این دیدگاه میگه ارزشمندترین خاک دنیا قبرستانه، چون تمام رمان‌های نوشته نشده، ایده‌های عملی نشده، روابط شکل نگرفته و رؤیاهای دنبال نشده رو در خودش دفن کرده. تمام اون ارزش‌ها و موقعیت‌هایی که همراه انسان‌ها در زمین دفن شدن، قبرستان را با ارزش‌ترین خاک جهان می‌کنه. این یک تلنگره برای شما که بهترین اثرتون رو با خودتون به گور نبرید. هر روز شده یک قدم هرچند کوچیک بردارید تا وجودتون رو از بهترین اثرتون تهی کنید. به جای اینکه صبر کنید تا بی‌نقص شه یا به هر بهانه دیگه ای اون رو برای خودتون نگه دارید، به دنیایی بسپاریدش که ممکنه در اون مفید واقع شه. مهمه که بهترین اثرتون رو با خودتون به گور نبرید و خالی بمیرید. تو ویدیوی بعد مراحل عملی این موضوع رو بیان می‌کنیم. با ما همراه باشید.